سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو. من علی سکیورم و توی این ویدیو میخوام درباره یه توییت مهم همستر صحبت کنیم که به نظرم خیلی خیلی اهمیت داره و کلا توضیح داره که چه خبره و این بازی پلیگراندی که تازه اضافه کرد و این کلیدا به چه دردی میخوره و میخواد با اینا چه کار کنه. خب همچین متنی توییت کرده 20 ساعت پیش که من میرم و اینو توی ترنسلیت براتون باز میکنم که کامل ازش بخونیم و با هم دیگه تجزیه و تحلیلش کنیم. خب اول گفته ما نظرات زیادی در مورد بخش جدید پلیگراند دریافت کردیم و میخواهیم با آنها بپردازیم. اول از همه سوالایی که مردم ازشون پرسیدن اینه که مشارکت در فعالیت‌های مختلف بر میزان توکن‌های دریافتی ایردراپ آینده تاثیر میذاره یا نه، که همین اول گفتن نه، بر روی خود توزیع تاثیر نمیذاره و همه بازیکنان توکنا رو دریافت میکنن. و همینجا باز دوباره تو پرانتز گفته که ربات ها نه، یعنی اصلا ما به ربات ها کار نداریم و همه اونا رو تشخیص میدیم و میبندیم اکانتاشون رو، چه کسایی که اتو کلیکر دارن یا هر ربات دیگه. پس گفته که هیچ تأثیری نداره، قسمت پلیگراند هیچ تأثیری توی توزیع توکن ها نداره. یعنی شما 10,000 تا کلید هم داشته باشین و همه بازی های قسمت پلیگراند هم برین بر میزان درآمد شما تأثیری نداره. قسمت بعدی چی گفته؟ ما همچنان میخواهیم روشن کنیم که هیچ بخشی از بازی برای بازی اجباری نیست. و بعدش گفته که فلسفه بازی مشارکت در هیچ فعالیتی را تحمیل نمیکنه. هدف از معرفی ویژگی‌های جدید مانند پلیگراند یکسان کردن شانس بازیکن‌های واقعی، بازیکن‌های جدید و بازیکن‌های با سبک‌های مختلفه. یعنی گفته که شاید این بخش پلیگراند مثلا کمک کنه به اینکه پرافیتتون در آینده با یک کلیدا مثلا اضافه بشه به پرافیتتون، یا مثلا به سکتون اضافه بشه. فقط کمک میکنه به یکسان شدن همه بازیکن. و اینجا هم گفته که تنها بخش اجباری برای دریافت توکن های شما بخش کیف پول تونه که باید به نمای خود وصل کنین. یعنی گفته فقط کیف پولتون رو وصل کنین، هر چقدر بازی کنین مهم نیست که ما اون توکن میزان توکنی که حق شماست رو میدیم. پس اینجا هم گفته دیگه این بازی پلیگراند که اومده اجباری نیست و فقط یه افرادی میتونن بیشتر توکن بگیرن یا افرادی کمتر. خب بخش دومش چیه؟ اما میخوایم این رو روشن کنیم ما شما را میشنویم و بازخورد شما رو برای ما بسیار مهمه و به همین دلیل است که به زودی رویکرد خود را در بازی‌های در بخش پلیگراند بروزرسانی میکنیم برای لذت بردن شما و تمرکز روی بازی، نه بازی‌های تبلیغاتی و گیم پلی آروم. چون این بازی دوچرخه بازی که تازه آورده بود کلا تبلیغ بود، یعنی وارد بازی میشدی تا آخر بازی فکر کنم در حد 4-5 دقیقه مثلا شما فقط با تبلیغ میدید، اونم به زور شما رو اجبار میکرد که مثلا 1 دقیقه 30 ثانیه تبلیغ بدید. ولی گفته که بازی‌های آینده ما که میخوایم روی قسمت پلیگراند بیاریم دیگه بحث تبلیغاتی نداره و میخوایم یک گیم پلی آروم به شما بدیم. و گفته که بخشی که از ما زیاد سوال پرسیدن بخش ایردراپ، گفتن کی میخواد بیاد، که جوابشون اینه ما فعالانه در حال تلاش برای تحقق آن هستیم. به خاطر داشته باشید که این یک کار فنی بسیار پیچیده برای همه پلتفرم‌های دیگر است، زیرا همستر یکی از بزرگترین پروژه‌های صنعت است و میتواند بزرگترین ایردراپ تاریخ تبدیل بشه. حالا این هم یکم خود بزرگبینی، چیز مهمی نیست و حالا بازم میشه گفت ایردراپ خیلی خیلی قوی است ولی نمیشه بگیم بزرگترین ایردراپ تاریخ. خب بعد قضیه بعدی چیه؟ این امر اضافه بار بالقوه را برای شبکه‌های درگیر در فرآیند ارائه میدهد. ما برای شما ارزش زیادی قائل هستیم و میخواهیم ایردراپ برای تک تک شما تا حد امکان بدون مشکل انجام شود و همه بتوانند توکن خود را دریافت کنند. و این قسمت پایینش که واقعا من شوکه شدم چیه؟ میگه که ما در حال حاضر از نزدیک با تیم بلاکچین تون داریم کار میکنیم تا کارآمدترین راه حل فنی رو برای ایردراپ خود ایجاد کنیم. یعنی الان دقیقاً با تیم بلاکچین تون یکی شدن و اینکه لیست بشه که 100% ولی تایمش شاید یکم طولانی تر بشه چون حجم شبکهشون کم بالاه و بازیکناشون خیلی زیادن، بهشون باید حق بدیم که مثلا 160-170 میلیون فقط یوزر اینا بخوان منیج و ساپورت کنن یه کوچولو سخته و زمان بره که ما بهشون باید حق بدیم. ولی کل توییتی که زده بودن این بود قضیهش و به نظر من خیلی مهم بود برای کسایی که دوست دارن بیشترین توکن رو از بازی دریافت کنن. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه چنل منو سابسکرایب ندارین حتما همین الان سابسکرایب کنین تا از اخبار بروز همستر و کل ایردراپ های تلگرامی جا نمونید.